واقعیت اینه که خیلی وقتا ما فکر میکنیم منطقی تصمیم میگیریم، ولی پشت صحنه ذهنمون یه سری دام‌ها هستن که ما رو بارها تو تله میندازن. در واقع ذهنمون داره فریبمون میده بدون اینکه بدونیم. من تو این سری ویدیوها قراره از کتاب هنر شفاف اندیشیدن برات بگم. تو توی هر ویدیو از این مجموعه 100 قسمتی با یک خطای ذهنی آشنا بشی که هر روز گرفتارشی و نمیدونی. هر قسمت هم به زبان فارسی و هم انگلیسی خونده میشه که هم ذهنت رو بیشتر بشناسی و هم زبانت رو تقویت کنی. اگر از این مطالب خوشت میاد حتما سابسکرایب کن تا کنار هم ذهن آگاه تری داشته باشیم. قسمت 10 دوستان سوپر مدل خود رو در خانه رها کن. اثر مقایسه‌ای. رابرت چالدینی در کتاب خود تاثیر داستان هری و سید دو برادر رو نقل میکنه که در دهه 1930 میلادی یه مغازه پوشاک رو تو آمریکا اداره میکردن. سید مسئول بخش فروش بود و هری مسئول بخش خیاطی. هر وقت سید متوجه مشتری میشد که مقابل آینه ایستاده و از لباسی خوشش اومده، یک باره شنیدن جملات کمی برایش سخت میشد. سید به برادرش میگفت هری قیمت این کت و شلوار چقدره؟ اونم از کنار میز برش خود نگاهی میکرد و با فریاد جواب میداد قیمت اون کت و شلوار نخی زیبا $42. این قیمت در اون زمان بیش از حد بالا بود. سید وانمود میکرد جواب رو نشنیده. چقدر؟ و دوباره میگفت $42. سید سپس به مشتری رو میکرد و میگفت میگه $22. مشتری به سرعت پول رو روی میز میذاشت و با کت و شلوار از مغازه بیرون میرفت قبل از اینکه اون سید بیچاره متوجه اشتباه خودش بشه. شاید تو هم به خاطر روزهای مدرسه رفتنت با آزمایش بعدی آشنا باشی. 2 سطل بردار، سطل اول رو با آب ولرم پر کن و دومی رو با آب یخ. دست راستت رو 1 دقیقه در آب یخ بذار و سپس هر دو دستت رو در آب ولرم قرار بده. متوجه چی میشی؟ آب ولرم برای دست چپ همانطور که باید به نظر میرسید معمولی، اما برای دست راست بسیار گرمتر از حد ممکن. هر دو داستان اثر مقایسه‌ای رو به طور خلاصه نشون میدن. اگه ما خود چیزی داشته باشیم که زشت، ارزان یا کوچک باشه، چیز دیگه‌ای که نداریم زیبا، گرانبها یا بزرگ در نظرمون میاد. ما در واقع با قضاوت‌های مطلق مشکل داریم. اثر مقایسه‌ای تصور غلط و متداولیه. برای ماشین جدید خودت صندلی‌های چرمی سفارش میدی چون قیمت $3000 اون صندلی‌ها در مقایسه با قیمت $60000 ماشین ناچیز به نظر میاد. تمام صنایعی که امکان ارتقا رو فراهم میکنن هم از این تصور باطل سوء استفاده میکنن. اثر مقایسه‌ای در جاهای دیگه هم وجود داره. آزمایش‌ها نشون میده مردم حاضرن برای $10 صرفه‌جویی در غذا 10 دقیقه بیشتر راه برن. اما همون مردم اصلا حاضر نیستن برای $10 صرفه‌جویی در یک دست کت و شلوار $1000 10 دقیقه بیشتر راه برن. یه رفتار کاملا غیر منطقی. چون 10 دقیقه است و $10 به صورت منطقی یا باید در هر دو مورد این مسافت بیشتر رو بری یا در هیچ کدوم نری. بدون اثر مقایسه‌ای تخفیف دادن در تجارت کاملا توجیه ناپذیر میشه. محصولی که قیمتش از $100 به $70 کاهش پیدا کرده به نظر ارزش بیشتری نسبت به محصولی داره که قیمتش همیشه $70 بوده. اما قیمت اولیه نباید هیچ نقشی در ذهن ما داشته باشه. یک روز سرمایه گذاری به من گفت این سهام ارزش بالایی داره چون 50% پایین تر از قیمت اوج خودشه. من سرم رو تکون دادم. قیمت یک سهام هیچ وقت پایین یا بالا نیست. همون چیزیه که هست و فقط این مهمه که از اون نقطه بالا میره یا پایین میاد. وقتی با مقایسه ها روبرو میشیم واکنشمون مثل رفتار پرنده در برابر شلیک گلوله است. به بالا میپریم و زود حرکت میکنیم. نقطه ضعف ما اینه که متوجه تغییرات کوچک تدریجی نمیشیم. شعبده بازها میتونن ساعت تو رو غیب کنن چون وقتی به بخشی از بدنت فشار میارن
متوجه تماس ضعیفتر اونها با مچ دستت و جدا کردن ساعت رولکست نمیشی. به طور مشابه نمیتونیم متوجه شیم پولامون چطور ناپدید میشه. پول ما دائما ارزش خودش رو از دست میده، اما از اونجا که تورم به مرور اتفاق میفته متوجهش نمیشیم. اگر از دست دادن پول به شکل مالیاتی بیرحمانه برای ما اتفاق بیفته که اصولا هم همینطوره، از شدت عصبانیت از کوره در میریم. اثر مقایسه‌ای میتونه کل زندگیمون رو نابود کنه. خانم جذابی با مردی معمولی ازدواج میکنه، اما چون والدین این خانم خیلی افتضاح بودن، مرد معمولی برای او مثل شاهزاده به نظر میرسه. نظر نهایی: با بمباران تبلیغاتی که سوپر مدل ها در اونها نقش آفرینی میکنن، حالا افرادی زیبا رو فقط تا حدی جذاب میبینیم. اگه دنبال همسر هستی، هیچگاه در کنار دوستان سوپر مدلت بیرون نرو. بقیه مردم تو رو کمتر از اون چیز هستی جذاب میبینن. تنها برو یا حتی بهتر از این 2 تا دوست زشتت رو با خودت همراه ببر. بخش انگلیسی بخش 10. Leave your supermodel friends at home. Contrast effect. In his book Influence, Robert Cialdini tells the story of 2 brothers, Sid and Harry, who ran a clothing store in 1930s America. Sid was in charge of sales and Harry led the tailoring department. Whenever Sid noticed that the customers who stood before the mirror really liked the suit, he became a little hard of hearing. He called to his brother, "Harry, how much for this suit?" Harry looked up from his cutting table and shouted back, "For that beautiful cotton suit, $42. At that time, it was a completely inflated price. Sid pretended as if he hadn't understood. "How much?" Harry yelled again. $42. Sid then turned to his customer and reported, "He says $22. At this point, the customer would have quickly put the money on the table and hastened from the store with the suit before poor Sid noticed his mistake. Maybe you know the following experiment from your school days. Take 2 buckets. Fill the first with lukewarm water and the second with ice water. Dip your right hand into the ice water for 1 minute. Then put both hands into lukewarm water. What do you notice? The lukewarm water feels as it should to the left hand and piping hot to the right hand. Both of these stories epitomize the contrast effect. We judge something to be beautiful, expensive, or large if we have something ugly, cheap, or small in front of us. We have difficulty with absolute judgments. The contrast effect is a common misconception. You order leather seats for your new car because compared to the $60,000 price tag on the car, $30,000 seems a pittance. All industries that offer upgrade options exploit this illusion. The contrast effect is at work in other places too. Experiments show that people are willing to walk an extra 10 minutes to save $10 on food. But those same people wouldn't dream of walking 10 minutes to save $10 on a 1,000 suit. An irrational move because 10 minutes is 10 minutes and $10 is $10. Logically, you should walk back in both cases or not at all. Without the same contrast, with the contrast effect, the discount business would be completely untenable. A product that has been reduced from $100 to $70 seems a better value than a product that has always cost $70. The starting price should play no role. The other day, an investor told me the share is a great value because it's 50% below the peak price. I shook my head. A share price is never low or high. It is what it is, and the only thing that matters is whether it goes up or down from that point.
When we encounter contrast, we react like birds to a gunshot. We jump up and get moving. Our weak spot, we don't notice small gradual changes. A magician can make your watch vanish because when he presses on one part of your body, you don't notice the lighter touch on your wrist as he relieves you of your Rolex. Similarly, we fail to notice how our money disappears. It constantly loses its value, but we do not notice because inflation happens over time. If it were imposed on us in the form of a brutal tax, and basically that's what it is, we would be outraged. The contrast effect can ruin your whole life. A charming woman marries a fairly average man, but because her parents were awful people, the ordinary man appears to be a prince. One final thought. Bombarded by advertisements featuring supermodels, we now perceive beautiful people as only moderately attractive. If you're seeking a partner, never go out in the company of your supermodel friends. People will find you less attractive than you really are. Go alone, or better yet, take two ugly friends.